خب ابر آذاری برآمد، باد نوروزی وزید، و چه می میخواهم و مطرب که میگوید رسید. شاهدان در جلوه من شرمسار، کیسم بار عشق و مفلسی صعب است میباید کشید. گویا خواهد گشود از دولتم کاری که دوش من همی کردم دعا، صبح صادق میدنید با لبی و صد هزارون خنده آمد گل به باغ. از کریمی گویی ها در گوشهی بویی شنید، دامنی گر چاک شد در عالم رندی چه باک، جامی در نیکنامی نیز می باید درید. بله. این لطایف که از لب لعل تو من گفتم که گفت، این تطاول که از سر زلف تو من دیدم که دید. عدل سلطان گر نپرسد حال مظلومان عشق، گوشگیرون را ز آسایش طمع باید برید. تیر عاشق کش ندانم بر دل حافظ که زد، اینقدر دانم که از شعر ترش خون می سکید. بله. یا رسید مژده که آمد بهار و سبزه دمید، وظیفه گر برسد مصرفش گل است و نبید. خب وظیفه که یعنی شهریه، یعنی ماهانه حقوقی که دریافت می شود. نبیدم که نامیست از نامهای مختلف باده شراب. بله. سفیر مرغ بر آمد بط شراب، کجاست فغان فتاد به بلبل نقاب گل، که کشید زمیوه های بهشتی چه ذوق دریابد، هر اون که سیب زنختان شاهدی نگزید. مکن ز غصه شکایت که در طریق ادب به راحتی نرسید، اون که زحمتی نکشید. بله. روی ساقی محوش گلی بچین امروز، که گرد عارض بستان خط بنفشه دمید. چنان کرشمه ساقی دلم ز دست ببرد، که با کسی دیگرم نیست برگ گفت و شنید. من این مرقع رنگین چو گل بخواهم سوخت، که پیر باد فروشش به جرعه نخرید. بهار می گذرد داد گسترا دریاب، که رفت موسم و حافظ هنوز می نچشید. بله. در هر حال اگر بخوایم باقی اینها رو بخوانیم، که فقط نمونه هایش در این فرصت میتونیم بخوانیم که خواندم، اینا تمامی نداره و بر روی سخن درباره نوروز رو که باید به معاصرین هم برسونیم با دو شعر خیلی خوب، یعنی دو یا یک قطعه از منظومه بسیار زیبای نیما پیشوای شعر امروز ایران، در اون منظومه بلند افسانه، این بخشش که مربوط به نوروز بهاره میخونیم. شکوه ها را بنه خیز و بنگر، که چگونه زمستان سر آمد. جنگل و کوه در رستخیز است، عالم از تیر روی در آمد. چهره بخشاد و چون برق خندید. یادمون هست که این شعر 1300 چاپ در روزنامه قرن بیستم شاهزبان اون خفته میرزاده عشقی. بله. چکوه ها را بنه خیز و بنگر، چگونه که چگونه زمستان سر آمد. جنگل و کوه در رستخیز است، عالم از تیر روی در آمد. چهره بخشاد چون برق خندید. توده برف از هم شکافید، قله کوه شد یک طرف لق. مرد چوپون در آمد به دخمه، خنده در شادمان و وفق، که دیگر وقت سبز ترانیست. عاشقا خیز کامد بهاران، چشمه کوچک از کوه جوشید. گل به صحرا در آمد چو آتش، رود تیره چو طوفان خروشید. دست از گل شده هفت رنگه، آفتاب طلایی بتابید بر سر ژاله صبحگاهی. ژاله ها دانه دانه درخشند، همچو الماس و
در آب ماهی بر سر مرچا زد معلق. تو همه بی نوا شاد بخرام که زهست و نشاط بهار است که به هر جا زمانه برخت است تا به که دیده از عشق بار است بوسه ایزن که دوران رونده است. آه افسانه در من بهشتی همچو ویرانی در بر من آبش از چشمه چشم نمناک خاکش از مشت خاکستر من تا نبینی به صورت خموشم. بله. شعرهای بهاریه رو پیش از اینکه در پایان از بهاریهای گوناگون خودم تنهای کوتاهی بخوانم میخواهم از یادی بکنم از زنده یاد فریدون مشیری. بله. اون طبع روشن و زبان شست و روشنش همچون باران بهاری این شعر معروفی میخوانیم و به این که خوش آباد نوشین ایران زمین به قول نیای بزرگم فردوسی. اما شعر فریدون مشیری در پیوند با بهار. بله. بوی باران، بوی سبزه، بوی خاک، شاخه های شسته، باران خورده پاک، آسمان ابری و ابر سفید، برگ های سبز بید، عطر نرگس، رقص باد، نغمه شوق پرستوهای شاد، خلوت گرم کبوترهای مست، نرم نرمک میرسد اینک بهار. خوش به حال روزگار، خوش به حال چشمه ها و دشت ها، خوش به حال دانه ها و سبزه ها، خوش به حال قنچه های نیمه باز، خوش به حال دختر میخک که میخندد دناز، خوش به حال جام لبریز از شراب، خوش به حال آفتاب. ای دل من، گرچه در این روزگار جامعه رنگین نمی پوشی به کام، باده رنگین نمی نوشی ز جام، نقل و سبزه در میان سفره نیست، جامت از اون می که می باید توهیست. ای دریغ از تو اگر چون گل نرقصی با نسیم، ای دریغ از من اگر مستم نسازد آفتاب، ای دریغ از ما اگر کامی نگیریم از بهار، گر نکوبی شیشه غم را به سنگ، حرف زنگش می شود افراد زنگ. این هم به یاد یادش بخیر بابام که فریدون مشیری که شعرش همیشه همون روشنی و همون روشنی و پاکی و برافروختگی بهاران داره. روانش شد. اما از میان این شعرهای گوناگون این تازه ترین شعری که از آن به نام نوروز و نوروز سبز نو. بله. با این شعر که از خودم میخونم پیشا پیش بار دیگر به سال آینده رو تفعولی میزنیم، به سال پایان، یعنی در حقیقت سال آغاز اون آرمان ها، اون کوشش ها، اون جوشش هایی که برای بهروزی تاریخی میهنمون از دو انقلاب مشروطیت آغاز شده است و هنوز کم و بیش به سامان دارد میرسد و نرسیده است. اما در پیشباز این نوروزی که میاد. بله. نوروز سبز نو. نوروز شاد باد که امسال نوروز سبز بوی گل فصل تازه آورده است، فصلی که سالهای سال نهان می تپیده است، هر چند گاه ساقه سبزش جوانه می زده است و داس زنگ خورده نشکفتن با او مجال رویش و پیوند ریشه نمی داده است.
تا در بهار پیش که چون رویش طبیعی هر باغ در بهار از هر شکاف و روزنه بر خشک سالی 30 ساله بردمید عظیم و شکوه مند. هر چند خون سرو و سنوبر به خاک ریخت فراوان به داس کهنه نشگفتن، این فصل تازه صد درستن 30 ساله را ز پای فرو کوفت. جانسان که کوتوال صد شکفتن جنون گرفت از این رستن. نوروز سبز بوی بهاران تازه آورده است، گلهای پیشرسش را جهان درست به شایستگی شناخته است. این فصل تازه است که پایان خشکسالی تاریخ ماست سرانجامش. این فصل تازه چهره سهراب هاست، نداهاست در برگ برگ هرچه شقایق کرسته است، البرز تا سهند تا دشت باز ارزن و تا یالهای بینالود. با قامت دو نصف سرو و صنوبر بلند ایستاده برومند. نوروز شاد باد که امسال نوروز 1389 این فصل تازه است و بهاران تازه خواهد داشت. سرما و سوز و صاعقه بودند گرد سخت، دو نسل بیشمار توانا و پایدار سرو و صنوبر درست پا بر جاست. پایان خشکسالی 30 ساله و سترونی 1000 ساله است. این فصل تازه در دل امروز رویش فرداست. پاریس جمعه 28 اسفند 1380 است. درود بر شما. با درود بازپسین به شما که به هر روی این وظیفه بزرگ میهنی و فرهنگی رو برای خود قائلید و با تمام توان میپوشید که با جامعه مادر، با ایران عزیز، ایران بزرگ، ایران پایدار پیوندهای فرهنگی رو بیرونیان درون از مرزهای کشور رو برقرار کنید و هم از سوی من و هم از سوی خودتان به همه هم‌میهنانمون بار دیگر فرا رسیدن نوروز باستانی رو به عنوان آغاز دیگر برای تلاش تازه شاد باش می‌گوییم و نیز تبعیدیان ایران بتوانند به خانه پدری باز کردن سرپراز و برومند رها و آزاد. درود مجدد شاد و سربلند و درود مجدد با شما. با آرزوی برپایی و تداوم و پایداری خواست ملی ملت ایران که بیش از 100 سال است برای دستیابی آن تلاش میکند و میکوشد در این سال، و شادکامی و سربلندی. تا گفتگوی دیگر با شما بدرود میگم و براتون بهترین ها را آرزو دارم. نوروز بر شما و هموطنان پیروز باد. شنوندگان عزیز، به گفتگوی ما با آقای دکتر نعمت آذر درباره نوروز، این مهمترین و پایدارترین و ماندگارترین جشن بزرگ ملی همه باشندگان فلات ایران، نوروز بود که تاریخ نبود، نگاهی به تاریخچه نوروز از دیرباز، جشن‌های نوروز در چند روز بوده و رسوم آن، و به چه صورت این جشن ها و مراسم برگزار می شده، جشن های سور و جشن های مقدماتی، جشن ملی فراطبقاتی، نوروز خاص و نوروز بزرگ، قدیمی ترین یادمان های نوروز، نظافت و پاکیزگی، همبستگی خانوادگی در سطح وسیع، پذیرفتن نوروز از طرف سنای روم، نوروزخان یا نوروزخانی یا بهارخانی، جایگاه شعر در تاریخ ایران، شعر هنر هنرها و گاهن مجموعه هنرهاست و هنر ملی ماست،
مهمترین شناسه و شناسنامه فرهنگی ما، شعر در ایران به علت شرایط اجتماعی بار چند کار دیگر و گاهن همه هنرها را به دوش گرفته است. تاریخ حقیقی اجتماعی و گزارش زمان در شعر فارسی ایران، تنها گاه شماری که از آغاز سال با آغاز و جوانی طبیعت شروع می گردد، چهره نوروز در آینه شعر فارسی از رودکی تا به امروز. توجه می فرمودید این گفتگوها بر روی یوتیوب، فیسبوک و توییتر هم قابل دسترسی است. صدای ما را از رادیوی ملی آزادگان میشنوید. در این بخش برنامه با شما بدرود میگیم و براتون بهترین ها را آرزو داریم. لطفاً به دنباله برنامه ها توجه بفرمایید.